إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حلیم. این گناهان تأثیراتش در انسان چیست؟ یکی از تأثیرات این است که وقتی انسان مبتلاست به گناه در یک نقطه حساس و بزنگاه انسان کم میاره. آیه قرآن میفرماید که ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا. در جنگ احد اون کسانی که نتونستن طاقت بیارن و دلشون در هوای غنیمت اونچنان تپید که فراموش کردن چه مسئولیت حساسی در اختیار اونهاست و بر عهده اونهاست و جنگ پیروز رو به جنگ مغلوب تبدیل کردن، اینا استزلهم الشیطان به بعض ما کسبوا. قبلا خطاهای انجام دادن، اون خطاها اینجا خودشو نشان داد. این یک مرحله است. یعنی گناه ما موجب میشه که در یک نقطه حساس، در یک نقطه بزنگاه اونجا نتوانیم تاب بیاریم، نتوانیم مقاومت کنیم. خب ما مسئول کشوریم، از این بنده حقیر گرفته تا مسئولین دولتی، مسئولین قضایی، مسئولین قوه مقننه و همینطور سلسله مراتب مسئولیت ها، همه مسئولیم. اگر چنانچه کاری بکنیم که نتیجه اون باشد که انما استزلهم الشیطان، پامون بلغزه، نتونیم طاقت بیاریم در اون جایی که باید تاب آورد، طاقت آورد، خطر بزرگی ما رو تهدید میکنه. این حالا یه مرحله است. مرحله بالاتر از این، بدتر از این است که گاهی خطایی میکنیم ما، اون خطا موجب میشود که ما دچار نفاق بشیم. یعنی دلمون با زبانمون اختلاف پیدا کنه. آیه شریفه فاعقبهم نفاقا فی قلوبهم بما اخلفوا الله ما وعدوه. با عهد خدایی انسان وفادار نماند در یک جا، تعهدی که پیش خدا کرده اون تعهد را عمل نکنه، این موجب می شود که فاعقبهم نفاقا فی قلوبهم. البته این یک سازوکار کاملا منطقی هم داره که حالا وقت نیست که من شرح بدم چطور میشه که یک گناه در یک انسان به نفاق منتهی میشه. از این بالاتر گاهی اوقات گناه ما و خطای ما و کجروی ما موجب می شود که پناه بر خدا به تکذیب ما انزل الله مبتلا بشیم. ثم کان عاقبة الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات الله. اینه راه علاج. هم مراقبت دیگه، باید مراقبت کنیم، باید نظارت کنیم بر خودمون، بر مجموعهمون، انگیزمون رو افزایش بدیم، کارمون رو متراکمتر کنیم، پرکاری، پرهیز از لغزشگاه ها. خلاصه در یک جمله تقوا که در ماه رمضان فلسفه و غایت روزه شناخته شده، این تقوا به همین معناست. تقوا یعنی مراقبت از خویش. دائم باید مراقب خودمون باشیم.